خب دوستا قد از ما دکتر صاحب هم است. دکتر صاحب السلام علیکم. دکتر صاحب اول خود معرفی کنین، بعد از او باز برای کودکستان بلده از ما بگین که چیز خوبی‌ها داره، نظریات از خود گونجم چیز است. سلام و احترامات تقدیمی دوستا و بیننده عزیز که از طریق چینل و یا صفحات اجتماعی ما بیننده هستند. ما امروز خوشبختانه در محفل افتتاحیه کودکستان جدید در شهر کویته است که کودکستان میچه در کرانی رو افتتاحیه داشتیم. خوشبختانه ما بسیار خوشحال هستیم که کودکستان یک چیزی است که ما واقعا نیاز داشتیم در داخل هزارتن. کودکستان زیاد نمی باشد در کل در بین ما مردم، در کشور ما مردم کودکستان مراکز مثل کودکستان رواج زیاد نداره متاسفانه. اگر ما در غرب و در کشورهای دیگه اگر ببینیم هر کودک مثل مکتب واجبی در کودکستان پیش از اینکه مکتب شروع کنند اونا در کودکستان اول داخل میشن، یاد میگیرن چیزهای بسیار مهم و همچنان از نگاه طبی هم بر طفل بسیار مهم است. طفل نیازهای مختلف داره مثل خوراک، پوشاک و تداوی و یاد گرفتن احترام و اجتماعی بودن در بین همراه کودکای دیگه و همین خود طریق غذا خوردن، طریق پوشیدن لباس ها و طریق بسیار نقطه ابتدایی در کودکستان مثلا آدم یاد میگیره که در هر کشورهای دیگه ما ببینیم کودکستان لازمی است که هر طفل پیش از اینکه مکتب میره کودکستان اول در کودکستان یاد میگیره، چیزای بسیار مهمی یاد میگیره، اجتماعی بودن یاد میگیره و همچنان گپ زدن یاد میگیره، برخورد همراه طفلای دیگر یاد میگیره، پوشیدن و غذا خوردن و هر چیز یاد میگیره. و دومی دیگر نکته دومی که برای یک چیز بسیار مثبت است کودکستان این است که اگر ما در والدین ببینیم، والدین وقتی یک طفل گریه کنه یا سر صدا کنه میکشه یک تلفن در دستش میده که بگی او چی خواهی، 1 ساله باشه، 2 ساله باشه، 3 ساله باشه. این طفلا متاسفانه از نگاه طبی بسیار برش مضر هستند که از سن سال بسیار خرد اینا مصروف موبایل و کامپیوتر و اسکرین های بلو لایتس مثلا که بسیار بر چشما ضرر داره، اینا بسیار مصروف میشن شب تا صبح یا هم در پالویی که بسیار مصروف میشه چیزهای دیگر یاد نمیگیرن، غذای خود کافی نمیخورن و همچنان خوابشان کافی نمیباشه و ببینید که بر رشد و بر تربیه و بر هر چیزی تاثیرات منفی خود داره. از اون نگاه هم کودکستانی که هر کودکستان دیگه که باشه بسیار مهم است که کودکا باید کودکستان بیاین و یک چیزای مهم یاد بگیرن و همچنان برای صحتشان هم از اون نگاه مفید است. و ما بسیار خوشحال هستیم که در این تک مرکز افتتاحیه ما امروز داشتیم و شخصیت‌های بسیار بزرگ بودن، اینجا صحبت‌های بسیار خوب داشتن و مثبت در این مورد کودکستان بسیار مثبت اخبار مثبت داشتن. بازم شما هر بیننده‌های عزیز که داشته باشند، اطفال داشته باشند بیاین و ببینید و بسیار کودکستان مجهز است. یک از اتاق‌های شما که مثل اینجا می‌بینید اتاق‌های دیگه فراوان ما داریم. خود صحنه کودکستان برای طفلان بسیار مجهز جور شده آماده شده که شما عزیزان بیاین ببینید و استفاده مفید داشته باشید. متشکرم. جار باشین. تشکر.